نظرتون نسبت به کار؟ ببین خیلی فرصت کمه، یعنی با اینجوری الان اومدم بیرون بخوام دقیق و روشن در مورد اجرای نمایش فهرست صحبت کنم، ولی به هر حال اون چیزایی که الان یادم هست سعی می‌کنم تونتون بگم و وقت شما رو نگیرم. خب متن فهرست برای خودش یک ویژگی‌هایی داره، ولی اجرایی که آقای ثروتی کرد از نمایش اجرای بسیار درخشان به نظر من درجه یک و دقیق و در واقع امروزی شده یه متن فهرست بود، این که خیزاب جلال‌آلود خاطرات هرگز ما رو رها نمی‌کنند و این رهایی در واقع نوع اسمش شاید به نوعی مردن باشه و مرد. این مفهوم به نظرم تو این کار تو اجرای ثروتی بسیار خوب و دقیق و درخشان در اومده بود. ایده هایی که نویسنده داده بود بله اضافه شده بود به ایده های کارگردان و تیم نویسندگانی که حضور داشتن، به نظر من هم در واقع وفادار بودن به متن و همین که نکات تازه‌ای توش پیدا کرده بودن برای دراماتورژی میخوانی که واقعا توی متنهای فرنگی خیلی کم صورت میگیره. در پوشش کار آموزشی به نظر من خیلی خوب عمل کرده بود کارگردان، اتفاق خیلی خوبی بود که این بچه ها با هم دیگه اینقدر هماهنگ دقیقا مثل یه گروه حرفه‌ای و با تمام حساسیت ها و با تمام تایمینگ های اجراییشون حضور پیدا کرده بودن، واقعا درخشان بودیم، نمیتونم اصلا کلمه دیگه در موردش به کار ببرم. رهبری خوب و خب انضباط گروهی بسیار خوب باعث شده بود که این گروه کارشون رو انجام بده. و یه موردی هم دارم میگم، چند روزی که دارم میشنوم که رضا داره میگه مهاجرت و فلان، اینو مهاجرت اصلا یک تنبیه نیست، مهاجرت یک امکانه، خیلی هم خوبه. بسیاری از هنرمندای ما تو مهاجرت شکوفا شدن، از جمله همین سهراب شهید سالس که ارادت تام داره رضا بهش. سهراب شهید سالس در ایران هرگز نمیتونست اتوپیا رو بسازه و رضا قاسمی هرگز نمیتونست رمان درخشان خودش رو در ایران بنویسه. هیچ امکانه هست که دیگران هم دارن استفاده میکنن. امیدوارم رضا بره و مهاجرت کنه و درس بخونه، دکتراشو بگیره، برگرده ایران. همین شیوه‌ای که داره انجام میده در دانشگاه‌های تهران و در دانشگاه‌های ایران در واقع بتونه بچه های دیگه بتونه ازش استفاده کنن. امیدوارم که به مهاجرت به عنوان یک تنبیه نگاه نکنی، مهاجرت امکانه و امیدوارم که از این امکان بتونی خیلی خوب استفاده کنی. موفق باشی. خسته نباشی.